به نام خدا. در این ویدیو قصد آموزش چگونگی مبارزات کیوکوشین رو برای شما بینندگان عزیز دارم. البته خود شما مربیان گرامی و هنرجویان علاقمند کیوکوشین میدونید که بنیان و اصل اساسی در کیوکوشین مبارزه آزاد هستش که دو تا حریف روبروی یکدیگر میستند و ضربه به نقاط عضلانی بدن رد و بدل میکنند و زدن ضربه به صورت غیر مجاز هستش و در مسابقات هم حتما باید یکی از دو حریف احساس ناراحتی از ضربه اصابت شده بکنه، یعنی شیجن تای صورت بگیره، یعنی ضربه با اصالت و قدرت به حریف روبرو وارد بشه و از شدت ضربه حریف متأثر بشه و این تأثیری که ضربه حریف مقابل به حریف روبرو وارد میکنه او رو مجبور بکنه که درد رو توی چهره خودش نشون بده. میبینیم چگونگی دفاع کردن دوتا زوکی آگو توسط حریفی که ایستاده. دوتا دفاع چکشی کوتاه در هنگام مبارزه. این کیهون رو به راحتی در باشگاه ها میتونید تمرین کنید. ببینید حریف دوتا ضربه آگو میزنه، دوتا دفاع چکشی، دوتا آگوی به عنوان پاتک، میتونه آگو باشه میتونه شیتا باشه و یک ضربه مواشی گدان تکمیل 1 2 3 4 و با پای عقب مواشی گیری گدان و پا رو عقب می‌داره 1 2 3 4 دوتا مواشی با پای جلو 1 2 3 4 دوتا مواشی چودان. خوب توجه کنید 1 2 3 4 5 یک ضربه دست زد و دو تا ضربه پا. یک کیهون دیگه ببینید دست جلو ضربه میزنه و با دست جلو ضربه رو بارای میکنه. حریف به سادگی بارای میکنه. ما نمیتونیم بگیم که در مبارزه کیوکوشین ضربه به ما نمیخوره. هر دو دست رو نگاه کنید چه کار انجام میده. هم دست عقب هم دست جلو به کمک هم میان که ضربه دست حریف رو بارایی بکنه. ما نمیخوایم بگیم که ضربه به ما نمیخوره در مبارزات کیوکوشین، ولی از شدت و حدت اون میخوایم کم بکنیم به وسیله دست هامون و به وسیله جابجایی بدنمون. نگاه کنید هم دست عقب به کمک میاد هم دست جلو. دست عقب کمی از قدرت دست حریف کم میکنه. دست نگاه کنید 1 2 دست دوم کاملا ردش میکنه و با دستش یک ضربه سیکل مواشی به پهلو میزنه و با پا یک ضربه مواشی. این هم یک کیهون دیگه. ببینید حریف یک ضربه گدان یک ضربه جودان. مهم منحرف کردن دست هستش. یک کیهون دیگه دوباره دو تا ضربه دفاع چکشی. حریف میخواد دو تا شیتا بزنه یا دو تا زوکی به سمت شکم شما. دو تا ضربه دفاع چکشی 1 2 ساعد حریف ضربه میزنیم رد میکنیم. در حینی که این کار رو انجام میدیم خیلی ساده 1 ببینید 2 توجه ببینید دستان شما باید مشت باشه 1 2 3 4 بله 1 2 3 4 1 2 ضربه دست آگو ضربه پا پای جلو 4 گدان 1 2 1 2 ببینید ضربه چکشی دست به دستان حریف میخوره. حریف میخواد سیکل مواشی چودان بزنه. باز دفاع چکشی شما از اصابت ضربه به پهلو جلوگیری میکنه.
امکان داره حالا دیرتر بخوره، ولی همون هم از شدت و حدتش کاسته میشه. به حرکت و زاویه دست توجه بفرمایید. برگشت دست به قسمت بالا و آگو، به قسمت بالا و گامایته. بله، 2 تا ضربه آگو توی سینه برگشت میزنه. ببینید 2 تا دفاع دستای حریف رو سد میکنه. 2 تا آگو توی سینه، 1 مواشی گدام با پای عقب به سینه، به رون جلوی حریف ضربه. این هم یک کیهونه دیگه. نگاه کنید همونطوری که دست جلو گامایته هست، 2 تا دفاع کوتاه در برابر ضربات سیکن مواشی حریف سد میکنه. ببینید اینجا از جلو نشون میده که ضربات پانچ یا مشت حریف که سیکن مواشی به صورت نیم دایره قراره به شما بخوره، حالا صورت ممکنه بخوره یا جای دیگه، چطوری دستایی که گامای هست اینا رو میتونه سد بکنه. نگاه کنید 2 تا آگو، 1 مواشی گدان داخل با پای جلو، 2 1 آگو، 2 آگو، پای جلو، مواشی گدان داخل. یک کیهونه دیگه، 2 تا چکشی از بالا. حریف دستاش از زاویه خیلی بالایی به سمت شما پرتاب میکنه. ببینید 1 2 باز چکشی با قدرت بیشتر. به دوران ها توجه کنید. 1 2 ببینید. بله خوب نگاه کنید. تخلیه هوا را از درون ریه که توسط فایتر انجام میشه. حتما باید انگشتان شما مشت باشه. 1 چودان و 1 گدان. 2 تا دفاع چکشی، 1 2 چودان، بلافاصله پشت بندش 1 گدان. بله ماهیگیری با پای جلو، بارای کردنش. کافیه فقط یک کمی باسن رو به عقب بدهید تا ضربه ماهیگیری به شما نخوره و با دست جلو پای حریف رو منحرف بکنید. یک کمی زاویه بدن که تغییر بکنه و حرکت قلابی دست پای حریف رو منحرف میکنه. نگاه کنید. بله کاملا مشهوده. 1 2 3 زاویه بدن، گدان جودان، گدان با پای عقب. ببینید حرکت ها هسته. 1 گدان با پای جلو، گدان و پای عقب که زاویه بدنتون به جلو حرکت کرده، جودان رو میتونید اعمال کنید. بله دوباره ماهیگیری رو منحرف میکنید. 1 ضربه سیکن مواشی با دست عقب. نگاه کنید. 1 2 1 قیچی میکنید، 1 2 میکنید و 1 ضربه مواشی چودان تو شکم حریف. خوب نگاه کنید به این تکنیک. کیهون گاماه با دست راست هم دفاع میکنه و با دست چپ بارای میکنه، پا رو میاره پایین. بله ببینید چجوری پا رو میاره پایین. دست راست جلوی صورت مواظب ضربه تو صورتش نخوره، دست چپ پا رو منحرف میکنه، پای حریف رو پایین. بسیار فن جالبی هستش در برابر ضربه مواشی جودان حریف روبرو. استیل رو مشاهده بفرمایید. در تمام این تکنیک ها نکته قابل توجه این هستش که حریف دستاش از حالت گامایته حرکت میکنه. بله بعد از بارای پا 1 گدان، 2 گدان، 3 گدان. بله 1 2
3. بله، سومیش معمولا قدرت بیشتری باید برخوردار باشه. این کیهون بعدی دوباره پا رو رد میکنه، یه سیکن مواشی و اوشیرو رو مواشی رو سر حریف که زاویه بدنش هم تغییر کرده. ببینید اوشیرو رو مواشی رو خیلی به جا و به موقع باید زد. اگر اوشیرو مواشی فاصلتون با حریف مناسب نباشه نتیجه و کارساز نیست. سونی اوکی، سونی اوکی، سونی اوکی. زاویه پا رو برای سونی اوکی توجه بفرمایید. چطوری پا بالا میاد با همزمان با پای حریف؟ تاینوسن، گونوسن و سنوسن 3 نوع روش رویارویی با حریف مقابل هست. بله، حتما پوشش صورت رو حفظ میکنه. عرض کردم که در تمام این نوع مبارزات دست ها همواره از زاویه گامایته یعنی جلوی صورت حرکت میکنن. یک سونی اوکی، یک چودان، یک جودان. سونی اوکی، یک چودان و بلافاصله پشتبندش یک ضربه جودان. کیهون بعدی یک سونی اوکی، 2 سونی اوکی، 3 سونی اوکی، 4 سونی اوکی. 1 2 3 4. هر 4 ضربه گدان رو حریف با 4 سونوکی دفاع میکنه. خب متوجه باشید که برای دفاع سونوکی باید ساق پای شما بسیار قدرتمند و قوی باشه که تمرینات ویژه‌ای برای این منظور باید صورت گرفته باشه که از ضربه مقابل احساس درد و ناراحتی نکنه. بله، ببینید حرکت زاویه رو نگاه کنید. رو به بیرون، رو به داخل، رو به داخل، رو به بیرون. بسته به نوع گدانی که به سمت ما میاد، گدان از خارج یا گدان از داخل. سعی باید بکنیم قسمت عضلانی ساق پا رو در برابر ضربه پای حریف قرار دهیم. بله، سونی اوکی، مواشی کوبی گیری، مواشی کوبی که محکم روی رون حریف ضربه میخوره. به زاویه دست های گامایته توجه بفرمایید. اگر که یک کمی هم جابجا میشه دست ها، بلافاصله حریف، بلافاصله بازیکن دست ها رو برمیگردونه سر جای اصلیش که جلوی سینه هستش. فایتر همیشه باید زاویه گامایته دستاش رو که وظیفه حفاظت از صورتش رو بر عهده دارن در نظر بگیره، حفظ بکنه این زاویه رو. سونی اوکی، بلافاصله همون پایی که سونی اوکی میکنه ضربه گدان از داخل، گدان خارج، گدان روی رون پا، گدان به داخل پا رو بر عهده میگیره. گدان روی رون، گدان به داخل. ببینید 3 تا ضربه دست بعد از ضربه پا انجام میده که 3 تا شیتاب حریف هستش که فاصلش با حریف نزدیک میشه. یه سونی، یه گدان، شیتا شیتا شیتا. سونی، سونی، بله، سونی، گدان، چودان، سونی، گدان، چودان، سونی اوکی، گدان گیری، چودان گیری، بله، سونی، گدان، سونی، گدان، گدان از بیرون، گدان. این گدان ضربه سنگینی باید باشه. ما باید بدونیم افراد مختلف با فیزیک مختلف کیهان‌های مختلفی رو، یعنی تکنیک‌های مبارزه مختلفی رو میتونن اجرا بکنن.
یه فرد 60 کیلویی قطعا با یه فرد 100 کیلویی تفاوت زیادی در نحوه اجرای کیهون میتونن داشته باشن. بله، دفاع هیزاگیری. بعضی حریف‌ها هستن که ضربات پای بسیار خوبی دارن، پاهاشون بالا میاد توی صورت حریف، به سادگی میخوره. از این نظر باید آمادگی این رو داشته باشین که اگر که هیزاگیری حریف به سمت صورت شما پرتاب شد چطوری از خودتون دفاع بکنید. بله، نگاه کنید. هیزاگیری دفاع، یه پاتکش و یه ضربه مواشی جودان. دفاع هیزاگیری، یک ضربه هیزاگیری جوابش میده و یک ضربه مواشی جودان. یک کاکاتو میزنیم. بهترین دفاع برای کاکاتو اینه که یک نیم قدم داخل بیایم که ضربه کاکاتو به ما نخوره و با دستمون که داریم دفاع میکنیم در حقیقت جلوی ضربه کاکاتوی حریف رو سد بکنیم، امکان اصابت ضربه حریف رو ازش بگیریم. بله، ببینید یک کاکاتو، یک گدا، یک سوتومواشی عکس که رو صورت حریف میخوره. حالا حریف سوتومواشی میاد. باز هم برای ضربه سوتومواشی از همین روش میتونیم استفاده بکنیم. روشی که دستمون رو میبریم بالا برای دفاع، حریف سوتومواشی میزنه، نیم قدم جلو میایم و دفاع میکنیم. یه دونه ضربه زوکی به سمت صورتش، سینه‌اش میزنیم و گدان خارج. در مسابقات هم میبینید که از این تکنیک ها چه خوب دو حریف میتونن استفاده بکنن. هیزاگیری به وفور گدان در مسابقات مختلف دیده میشه. استفاده از گدان بین دو حریف، دو فایتر و یا دو حریف کیوکوشین. بیشترین ضربه‌ای که رد و بدل میشه زوکی و گدان هست. بله، گدان، جودان، یک به دو، یک چودان و یک ضربه سنگین‌تر چودان. 1 2 3 4. سه تا ضربه رو با یکی از پاها میزنن. 1 2 2 تا زوکی، 3 1 2 جودان، 2 تا زوکی، یه دونه زوکی، 3. این کیهون ها رو مربیان در کلاس های تمرینی به خوبی میتونن در تمرینات کیهون کمیته بگنجونن که بازیکن ها و هنرجوها با روش های مختلف تمرینی آشنا بشن. ببینید 1 2 3 یه جابجایی کوچیک مواشی جودان. 1 2 2 تا، بله، یه جابجایی و با 1 به 2 کردن پا، یعنی قیچی کردن پا و یه مواشی جودان. 2 2 یه مواشی جودان. تکنیک بسیار حرفه‌ای و جانانه‌ای هست. ضربات دست رو توجه بفرمایید. 1 2 یه سیک مواشی، یه سیک مواشی دوم، شیتا،
همه این ضربات با استفاده از چرخش کمر و گشتاوری است که چرخش کمر رو باسن ایجاد میکنه. بدون این گشتاور قطعا مشتای شما نیروی مورد نظر رو تولید نخواهد کرد. بسیار عالی. بله ببینید، نگاه کنید حریف چقدر جذاب و جانانه کمیته میره، با چه قدرتی. بله در حقیقت داره دور حریف خودش فایتر میچرخه با زدن ضربات مختلف هیزاگیری، زوکی، گدان در یک نیم دایره دور حریف حرکت میکنه. بله گدان، ضربات دست، هیزاگیری، باز هم گدان، شیتازوکی، هیزاگیری، هیزاگیری پرشی، هیزاتوبیگیری در حقیقت، و بازگشت روی داچی اصلی. بله هیزاتوبیگیری که برای صورت رو هدف قرار میده. یک گدان، شیتا یا میتونه سیکن مواشی باشه، هیزا روی صورت حریف. تکنیک های دست یه خورده تکنیک ها پیچیده تر میشه، تکنیک های ترکیبی، که اینجور تکنیک های ترکیبی آموزشش و تمرینش باعث بهتر کار کردن ذهن و فعالیت بهتر اون و آماده سازیش برای مبارزات مسابقه‌ای خواهد بود. بله میبینید هنرجو باید مرتب فعال باشه. با زمانبندی این تکنیک ها رو به صورت تایمینگ از هنرجوها رو وادار میتونید بکنید به شکل سایه زنی انجام بدن و بعد هم 2 به 2 روبروی یکدیگر تمرین بکنن. فقط دقت بفرمایید مربیان عزیز که دستهای هنرجوها همواره در زاویه گامایته حفظ بشه. تکنیک های مثل اوچی مواشی یا کاکاتو گیری یا سوتو مواشی قطعاً تکنیک های تکمیل کننده و سولو هستند، یعنی تکنیک های تک هستند. در تکمیل یک سلسله تکنیک دست یا گدان در انتها میشه یک تکنیک سوتو مواشی یا یک تکنیک کاکاتو گیری اجرا نمود. ببینید هیچ یک از این فایترها پشت سر هم تکنیک های جودان با پا اجرا نمی کنن. بیشتر از همه تکیهشون روی دست و تکنیک های پایین تنه است با پا، و تکنیک های بالاتنه با پا رو، تکنیک های جودان با پا رو به عنوان سولو، مثل همین فایتری که الان اوچی مواشی زد، به عنوان سولو و تک تکنیک استفاده میکنن. فایترهای کیوکوشین هم باید این نکته رو در نظر بگیرن که تاکید بر ضربات مواشی چودان، زوکی، انواع زوکی آگو، شیتا، سیکن مواشی و تکنیک
اوشیرو رو موباشی یا موباشی جودان یا دیگر ضربات جودان تکنیک های تک و تکمیل کننده. ببینید هرچی ضربات دست سنگین‌تر، قوی‌تر، محکم‌تر باشه، شانس برتری حریف بهتر خواهد بود. استقامت او بیشتر است. بله، به نوع زدن تکنیک ها و تمرین نگاه کنید. همه این کیهون های تمرینی و استقامتی کیهون کمیته هستن. کسانی که قرار کمیته کیوکوشین مبارزات کیوکوشین شرکت بکنن و یا حتی در باشگاه ها تمرینات کمیته برن، باید از این نوع کیهون ها آموزش ببینن و تمرینات مکرر باشگاهی انجام بدن.